شنوندگان گرامی به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. با شنونده عزیز بعدی گفتگوی خواهیم داشت. رادیو همراه بفرمایید. سلام آقای دکتر، من 14 سالم از ایران تماس میگیرم. بخواستم یه سری خلقیات هم بهتون بگم، ببینم نیاز به دکتر دارم یا نه. حتما عزیزم، بگو قربونه. یکی این که من اضطراب خیلی شدیدی موقع در جواب دادن دارم که حتی بعضی وقتا احساس میکنم انقدر پام شور میشه که الان میفتم، حتی مثلا تپش قلب میگیرم، صدای قلبم رو میشنوم. یه مورد دیگه هم هست، خشم و عصبانیت همه. بعضی وقتا مثلا سر خیلی چیزای الکی که با مامانم صحبت میکنیم عصبانی میشم، بعدی که عضلات پام منقبض میشه خیلی عصبانی میشم. و اینکه معدلم هم 20 ولی احساس میکنم تمرکز ندارم، یعنی این که مثلا هی حواسم به راحتی پرت چیزای خیلی مختلفی میشه. خب عزیزم، اینا به هم مرتبطن. یعنی اولا میدونی استراب هم پایه ایست برای افسردگی، ولی مهمتر اینه که بسیاری از مردم استراب که بدترین حال و احساس انسانی هست رو از طریق عصبانیت به نوعی اداره و کنترل میکنن. یعنی میشه گفت که استراب مثل آتشه و عصبانیت مثل آبیست که روش میریزیم، اونم به اندازه و کاملا آتش رو خاموش میکنیم. بنابراین همه اینا نتیجه مسئله استراب توه و کاملا پیداست که استراب تو عمیق و سنگین عزیز. و البته همون سبب میشه که یک توجه و تمرکز تو رو کم کنه، همون سبب میشه که تو مثل فرض کن یه دیگه بخاری که حالا اونجا بخار زیاده، اگر یه دری برای خروج داشته باشه خارج میشه و خودشو از اون مرحله بیرون میاندازه. بنابراین اول استراب تو سنگین و شدید عزیز، تا تبدیل نشه به وسواس که کار دستمون بده، ولی تبدیل الان به عصبانیت و افسردگی میتونه خفیف شده باشه. اینه که به نظر میرسه حتما باید دکتر و روانپزشک رو ببینی. شاید برای کوتاه مدت در حالی که مشکل استراب تو و یا بعدش عصبانیت تو رو حل میکنن، 6 ماهی هم مثلا دارو مصرف کنی. یعنی به نظر میرسه به دلیل شدتش. دختر باهوش و توانایی هستی و من مطمئنم چون این آرام بخشا مسئله و مشکلی رو به وجود نمیاره، مثل آدمیست که مثلا یا آسپرین بخوره یا یه تایلنول بخوره بعدش هم میره دنبال کارش رو تموم میشه. بنابراین برای این قسمت به خصوص، یک، باید به دکتر روانپزشک مراجعه کنی. 2، خودتو اصلا نگران نکن، چون همه اینا یه چیز عزیز، همه اینا از یک استراب سنگین و شدید تو میاد که خوشبختانه قابل معالجه است و از شرش میتونی خلاص بشی. ممنون، مرسی. چیز دیگه داری به من جانم؟ نه، فقط این که مثلا با اینکه درس خیلی خوب بلدم، حتی توی پیانو زدن کامل تمرین کردم عالی، ولی مثلا وقتی میرم پیش استادم دستم میلرزه یا مثلا نمیتونم اون قدری که توی خونه خوب میزنم و بزنم. اینم میشه میرسه به همون همش. عزیزم ببین قربونت، ببین عزیز، ما یه مغزی داریم، چون دختر باهوشی هستی میتونم برای تو بگم، ما یه مغزی داریم که قراره همه از یه هارمونی و هماهنگی با هم کار بکنن، مثل یه ماشین. اشکال کار تو اینه که استرابه میاد مثلا یک مرتبه با یه اره‌ای با یه کلنگی میفته به جون این ماشین و بنابراین میزنه، اتفاقات مختلف میاد، کجا رو بزنه چه اتفاقی میفته. آنچه که در اتفاق میفته دقیقا اینه. معلومه که من وقتی آدم مضطربی هستم فکر میکنم الان اگر برم مثلا حرفی سر کلاس درسی یا امتحانی بدم، اولا 10 برابر خطر رو و اینکه بلد نباشم و نمرم رو خراب کنم بیشتر میکنم. دوم فکر میکنم اگرم نمره من خراب شد اصلا پایان دنیاست. خب پس طبیعیست به هر کسی بگی که تو به زودی پایان عمر و دنیا برد میشه، خب معلومه خودشو میبازه، معلومه صدای قلبشو میشنوه. یعنی تو بی خودی یه چیزایی رو 10 برابر و 100 برابر میکنی عزیز و این بر میگره مثل ایمونه که تو یه ذره بین بذاری جلوی چشمه یا یه میکروسکوپ بگذاری، خب معلومه همه چیز رو 100 برابر یا 1000 برابر میکنی، ولی واقعیت که اون 100 برابر 1000 برابر نیست، برای که همه اینا یه چیزه. چرا بهش میگن استراب فراگیر؟ یعنی در زمینهای مختلف خودشو نشون میده. فردا تو بخوای بری مثلا رانندگی بکنی، گواهی نامه بگیری،
رانندگی رو خیلی خوب یاد میگیری، ولی اگر افسر پلیس اومد کنارت نشست خواست امتحانت کنه خراب میکنی، برای اینکه همه چی به هم میریزه. یا فرض کن هر کار دیگری، به تو برگردن بگن حتی تو این مهمونی چای بیار بده، ترس دینه که مبادا بریزه، مبادا مثلا من حواسم پرت بشه. حتی یه کار ساده میتونه تو رو با استراب همراه کنه. بنابراین چون موضوع اینقدر سنگین و شدیده، بهترین کار مراجعه است. ولی خوب خوب خواهی شد عزیز. بعد یه چیز دیگه هم که از اعتماد به نفسمه، مثلا میدونم که صدای خوبی دارم مثلا عرض میکنم، ولی آوازم اتفاقا میرم کلاس، ولی توی جمع که مثلا به میگن بخون اصلا نمیتونم، اعتماد به نفسشو ندارم. نه اونقدر اعتماد به نفس خراب میکنه. نه خب ببین عزیزم، نه اعتماد به نفس نیست، مثلا میتونه حرمت نفست باشه و یا اعتماد به نفسم. حالا ببین عزیز، تو اولا نگرانی خبر رو و خطر رو در برابر میکنی، بعد فرض تو به خاطر نگرانی اینه که دیگران متوجه میشن و جلوی دیگران بد آبرود میره و بنابراین همین سبب خرابی میشه عزیز. یعنی من روزی که تو زندگیم فکر کنم من بدم و بنابراین کاری که میکنم بده، بعد فکر کنم دیگرانم بدن، وقتی من این کار بدی میکنن میرن این ور اونور حرف میزنن یا یه واکنش و پاسخی من بدن که من دوست ندارم، خب من معلومه به هم میریزم. معلومه که این برداشت و قضاوت توه. تو اولا باید بدونی، فرض کن پیانو تو میزنی، خودت میگی من تو خونه میزنم مثلا اشتباهی نمی کنم، نوتا سر جاش. بسیار خوب، اولا تو اصلا بری پیانو بزنی، چند تا اشتباه بکنی چی میشه؟ از 100 تا آدمی که معمولا درباره پیانو پیانوی تو رو میشنون 99 تاش مثل من بلد نیستن بزنن. بعدم اصلا متوجه بشن که تو دو تا نوت رو اشتباه که خوب کردی، مگر آدمو اعدام میکنن؟ اصلا با توجه به درجات مختلف، تو یه زمانی هست که 5 تا اشتباه میکنی، یه زمانی هست یه جایی میرسه که 5 سال اشتباه نمیکنی، برای که برات عادی و معمولی خواهد بود. بنابراین تویی که برای خودت یه دنیایی میسازی که من باید اینجوری بزنم، در حالی که اگر فرض رو بر این بگیری که در حالی که تو اشتباه نمیکنی یا یه دونه اشتباه میکنی بگی من الان میرم پیانو میزنم 20 تا نوتم اشتباه میکنم، چون حتی 5 تا نوتم اشتباه نمیکنی، 2 تا نوتم اشتباه نمیکنی، خیلی خوشحال میای بیرون. تو قضاوت و نظر راجبه خودت خوب نیست، حرف درسته، نمرت خوبه، میگی خب این به هر حال حالا شده، یا به هر حال تصادفی بوده، یا شانس آوردم، یا حالا خیلی خوب خوب شده به خاطر خودم، ولی کی گفته بعدن اینجوری میشه. تو همه چیزای خوب رو هم خراب میکنی. به همجاست که من وقتی میگم استراب همه چیزای خوب رو خراب میکنه، هرچی هم که خرابه رو خرابتر میکنه و ریشه همه گرفتاری هست عزیز. بزرگترین مسئله و مشکل مردم دنیا در طول تاریخ استراب و استرس بوده. یعنی استراب وقتی است که من نگرانم، استرس وقتی است که زیر فشارم به خاطر ترس از اینکه چیزی درست نشه، خراب بشه، به موقع انجام نشه، که منو تو رو گیر میاندازه و گرفتار میکنه. بنابراین تو اولا باید بیشتر بدونی. تو ایران سی دی ترس و استراب و وحشت منو و استرس من رو هم 12 ساعته اونو بشنو، بعدم سی دی افسردگی رو، برای که اون کمکت میکنه، که 8 ساعته، بعدم سی دی خشم و عصبانیت اونم 8 ساعت، روی هم 28 ساعته. دو بار تو بشنوی. دختر بسیار باهوش و توانایی هستی، من مطمئنم نیمی از استراب تو، خشم تو، همه اینو از بین میره، حتما بیش از نیمش. بقیهش اگر موند احتیاج به کمک داری، برای که برخی از اوقات بیوشیمی مغز تو در این بازی رو بر سر تو میاره و بنابراین احتیاج هست و لازم هست که کمک بیشتری هم بگیری، برای از این وضعیت در میای عزیز. یعنی این چیزیست کاملا شناخته شده. نیازی نیست که از پیشینه خودم براتون بگم. هرچی دلت بخواد بگو عزیز. چند تا خواهر برادر داری عزیز؟ یه برادر بزرگتر دارم 19 سالش. خیلی خب، ببین حرفایی که به من میزنی یه چیز به من نشون هیچی هم نگفتی ها. که پدر و مادری داری، به ویژه شاید مادری داری، خیلی دلشون میخواد خیلی کاراتو بکنی، خیلی میخوان تو دختر خوبی باشی، خیلی میخوان کارات عالی باشه. یعنی یه ذره به سمت کمال پرستی میری، یعنی اون پرفکشنیزم که گرفتاری و بیماری عزیز. یعنی تو فشاری که رو خودت گذاشتی این که ما اومدیم تو این دنیا مثل این که فقط نمایش بدیم، ما اومدیم تو این دنیا زندگی کنیم عزیز، ما اومدیم این دنیا رو تجربه کنیم. این که آدم بره توی یه مهمونی تجربه کنه، این که آدم بره تو پارک تجربه کنه، خیلی متفاوته تا این که بخواد نمایش بده و بره رو صحنه به همه بگه به من نگاه کنین
من میخوام نمایش بدم، باید از این در بیای. امید من این است که پدر و مادر تو اینقدر فشار روی تو نگذارن، یعنی بهت فرصت بدن زندگی کنی، فرصت بدن اشتباه کنی، فرصت بدن شکست بخوری، برای که لازمه یادم اینه. تو اگر تونستی بعدن سیدی حرمت نفس منو پیدا کنی، خواهی دید که من و تو برخوردمون با اشتباه و شکست و حرف مردم کاملا زندگیمون رو عوض میکنه. تو من بگو که برخورد درستی میکنی با اشتباه، زندگی رو بردی بلا باختی، یا با شکست یا با حرف مردم. اینا موضوع مهم توی عزیز، و برای یه دختر 14 ساله مثل تو که انتظار پدر و مادر ازش خیلی زیاده، خیلی عادیه. پدر ندارم، طلاق گرفتن مادر پدرم، الان تقریبا 6 سالی که ازشون هیچ خبری ندارم. یعنی از پدر خبر نداری؟ بله. چقدر مادر جون بکنه نکنه باید و نبایدیه؟ تقریبا خیلی کم، خیلی کم. خب پس تو چرا اینقدر دلت میخواد بهترین بهترین ها همیشه باشی عزیز؟ خب این خواسته خودمه. خب نخوا. ببین عزیز، من وقتی بچه هم کوچک بودن میگفتم من اصلا بچه خوب دوست ندارم، نه عالی، خوب. من بگم من بچه متوسط دوست دارم. اصلا بذار متوسط باشی عزیز. تو نگاه کن به دنیا، بیشتر مردم دنیا متوسطن قربونه. حتی خدا هم آدم های متوسط رو به نظر من بیشتر دوست داره، برای که از اونا بیشتر خلق کرده. در بیا از این فکر من باید بهترین باشم. من یه شعاری اون زمانی که ایران بودم تو دانشگاه داشتم عزیزم، خوب خود باش، بهتر از دیگران مباش، بهترین بدبختی است. ببین چقدر من با تو فرق دارم. خوب خودت باش، خوب خودتو نصف منم نیست، نیست که نیست، اصلا چه اهمیتی داره. من قرار خوب خودم باشم. من یه فرض کن درختی هستم، یه گلم، من چرا باید نگاه کنم به یه چنار، به یه بید بگم من چرا اینقدر بزرگ نیستم؟ خب نیستم. من یه بوته گلم، می متر اندازم، 10 متر نیست، خب نیست که نیست. بنابراین تو اینقدر فشار رو خودت نیار عزیز. کار خوب تو بکن، کار درست تو بکن که میکنی، ولی اگه قرار باشه این همه نگران باشی که تمام لذت و شور و شوق و هیجان زندگی رو از زندگیت میگیری عزیز. من اگر قرار باشه رو خط رادیو تلویزیون یا الان روز 4 ساعت رو خط رادیو نگران باشم که مبادا اشتباه کنم، مبادا جمله عوضی بشه، مبادا نظر بی خودی بگم، مبادا حرف آدم ها رو نفهمم، که من از پا در میام عزیز. من کار خودم رو میکنم. خیلی ها، هزاران میلیون ها نفر بهتر از من این کار میتونن انجام بدن، ولی از بعد حادثه اونا من الان اینجا تموم شد. کار باید بهترین صورت ممکن باشه ابدا. من اینقدر راحت و آسوده هستم که 5 ثانیه 2 ثانیه قبل از رادیو حالا عادی دارم، بعدم که واسه با تو صحبت کنم یا عزیزان دیگه راحت و آسودم. 2 ساعتم که تموم میشه از اینجا میرم بیرون، هیچ وقت فکر نمی کنم چرا باید این گفتم، چرا اون نگفتم، چرا اینجا اشتباه کردم، چرا اشتباه کردم. موضوع من نیست عزیز. درست مثل اینکه تو میای میگی این منم، حالا اینکه دیگران چه قضاوت و نظری دارن به من چه مربوطه؟ من چیکارش میتونم بکنم؟ من قراره فقط خوب خودم باشم. من فقط قراره خوب خودم باشم. خوب من هیچی نیست، به درد هیچ کس نمیخوره. خب نمیخوره. من که قرار نیست بدوم که از دیگران بهتر باشم. من که قرار نیست بدوم بهترین باشم. من اصلا نمیخوام اون رو عزیز. من تو برمیگردم میگم اگر شب رفتید تو خونه دیدید کار بدی نکردید، بگید دو تا از دوستاتون حرف زشت بزنید بخوابید کار بد کردید. اصلا دلیل نداره. اگر خونه رو تمیز میکنید برای مهمونی، یه تیکش هم تمیز نبود نبوده، چه اهمیتی داره؟ مرتب نبود نبوده که نبوده. برای که اگر قرار باشه من و تو زندگی بخوایم اینقدر مقید و محدود باشیم، خودمون رو زندانی کردیم. گفتم تمام لذت رو، مثل این مونه که تو مثلا یه میوهی رو، مثل یه اناری رو، تمام اون قسمت آبش رو بگیری فقط اون هسته هاش بمونه، یعنی اون شور و شوقه رو تو گرفتی عزیز. برام این آروم بگیر. معلومه دختر خوبی هستی، معلومه کار و کوشش رو میکنی، خوب خودت باش. این منم، من در این حد میتونم. میری حرفتو میزنی خرابم شد شد، بهتم خندیدن خندیدن، چه اهمیتی داره؟ من با قرار خودم باشم عزیز. من که نمیتونم تمام عمرم رو پنجه پام بایستم به همه نشون بدم ببینید من 3-4 سانتیمتر قدم بلندتره، 2 سانتیمتر قدم بلند. من میتونم، من ترجیح میدم راحت بایستم، کوتاه باشم، تا اینکه رو پنجه پام بایستم 2 سانتیمتر بلندتر باشم. که چیه میخوام به چی ثابت کنم؟ به همین جهت است که تو اگر دست از قضاوت و نظر مردم برداری،
از اشتباه و شکست نترسی. اشتباه راه آموختنه، شکست پل پیروزی بعدیه. روزی که اینا رو بپذیری تو زندگیت آروم میگیری، بنابراین از زندگیت هم میتونی لذت ببری عزیز. بنابراین به جای این استراب و نگرانی، تو میدونی من میگم چهار تا لغت هست در زبان انگلیسی، هر چهار تاش با پی شروع میشه. یکی پردیکت یعنی پیش بینی، یکی پریونت پیشگیری، یکی پرپیر آمادگی، یکی پروگرام برنامه ریزی. برای ما با این چهار تا پی قرار زندگی کنیم: پیش بینی، پیشگیری، آمادگی، برنامه ریزی. پردیکت، پریونت، پرپیر، پروگرام. وقتی اینجوری بکنیم مضطرب هم نمیشیم، کارمون هم میکنیم. شد شد، نشدم نشد. هم من یه موجود ناقصی هستم، همیشه همه این کارام ناقص بوده، همیشه هم همه این کارام ناقص هست. هر کی هم هر جور انتظاری داره برای خودش داشته باشه. ناراحته، متاسفم، ولی همینی که هست. بنابراین آروم بگیر، الانم برو بگیر بخواب، ولی اولا اون سی دی ها رو بگیر و بشنو عزیز، بعدم یه دکتر برو، اگر لازم بود کمکت میکنم، میای بیرون آسوده و راحت میشی، ولی مطمئنم خیلی خیلی هم دختر خوبی هستی، هم خیلی بهتر میشی در واقع مقایسه با خودت عزیز. تو قرار زندگی خودتو بکنی، نه دیگران کجا هستند و نیستن برای تو مهمه، نه اون کسی که 14 ماهشه مهمه، نه اون کسی که 94 سالشه. تو 14 سالت، این سن توه، هر کسی سن خودشو داره عزیز. بنابراین راحت و آسوده باش، مطمئنم که اوضاع برات بهتر و بهتر خواهد شد. ولی خیلی خیلی خوشحال شدم با صحبت کردم عزیز. ممنون آقای دکتر. فقط یه چیز دیگه، من میتونم بدون دارو و با ممکنه با کمک صحبت‌های آره عزیزم تو نمیگم به کمک صحبت‌های من تنها، تو اونا رو بشنو، بعد خودت متوجه میشی چه میکنی، بعد میتونی بری برای دکتر. به احتمال 70-80% اصلا احتیاج به دارو نداری عزیزم. من فقط میگم دارو باز کن. من اصلا برام فرقی نمیکنه خوردن و نخوردن دارو. ببین عزیز، این حرف منو لطفاً بهش دقت کن. همه دواها غذان، همه غذاها دوان. چلو کباب هم غذاست هم دوا، آب هم دواست هم غذا. برام اصلا برای من فرقی نمیکنه دوا و غذا، هیچ فرقی نمیکنه. بعد همه اینا مواد طبیعی ان، مگر دوا رو از یه جای دیگه میارن قربونت؟ برام من هیچ مشکلی برای خوردن هیچ دارویی هیچ وقت نداشتم و ندارم. بنابراین تو هم با این نیت میری، ولی به احتمال 70-80-90% تو اگر بدونی توانشو داری به دارو نمیدن، دادنم مصرف میکنی. براوه دارویی که تو میخوری آرام بخش، دارویی که میخوری چند ماه هست بعد تموم میشه میری دنبال کارش. برای این مواظب خود باش. خوشحال شدم باهات صحبت کردم. ممنون از وقتی که برام گذاشتی. خواهش میکنم عزیزم، مواظب خود باش. مرسی، شب